سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. این ساختمون زیبا و تاریخی که میبینید هتل بوتیک پهلوان رزاز، بهترین و زیباترین اقامتگاه سنتی تهران که واقعا حیف اون اومد اینجا رو به شما نشون ندیم از بس که زیباست. برای همین میخوایم توی گرونترین اتاق این هتل یک شب اقامت داشته باشیم و مثل همیشه از امکانات و صبحانه و همه چیه این هتل بهتون نشون بدیم. پس پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. وقتی که وارد هتل میشیم دقیقاً این لابی خیلی قشنگ رو میبینیم با طراحی جالبی که داره. قسمت رسپشن اینجا هستش. حالا قبل اینکه کلید رو بگیرم اینجا رو ببینید، هر مسافری که به ایران اومده یه یادگاری برای هتل گذاشته، حتی از پرچم کشورش، حتی کارت شناساییش و چیزی که دارید میبینید خیلی جالب کرده. گفتم اول اینجا رو بهتون نشون بدم و اینم حیات فوق‌العاده هتل سنتی پهلوان رزاز. یک سری نقاشی قشنگم که این روی این دیوارها هستش، فوق‌العاده است واقعا. این اقامتگاه توی منطقه امامزاده یحیی هست، نزدیک پامنار و بازار تهران. حالا تهرانی‌ها میدونن این منطقه خیلی شلوغه کلا، ولی وجود یه همچین خونه تاریخی قشنگی که دارید میبینید با یه آرامشی که داره خیلی فوق‌العاده است. اگر دوست دارید که توی خونه قدیمی اقامت داشته باشید، من واقعا همین اول این هتل رو بهتون پیشنهاد میدم. یه حوضچه قدیمی، دیوارهای قدیمی، کلا قدمت این خونه تاریخی 150 ساله، به دوره قاجار برمیگرده و معماریش هم در واقع معماری قاجاریه هستش. حالا من حتما میگم که چند تا اتاق داره، قیمت اتاق هم بهتون میگم. از این زاویه هم نگاه کنید. تو قسمت لابی یک سری عکس‌های قدیمی رو میتونید ببینید. خب این هتل رو مرمت کردن، خونه قدیمیش رو، و عکس‌های قبل و بعد رو گذاشتن. مثلا تو سال 2016 این خونه مدل قدیمیش به این شکل بوده که بعد مرمت و تبدیل به هتل دقیقاً شده این شکلی که دارید میبینید. صاحب اصلی خونه رزاز یک شخصی بوده به نام سید حسن رزاز که عکساش رو دارید توی لابی میبینید، که یکی از پهلوانان خیلی معروف دورای قدیم تهران بوده. و اینجا اتاق دبل آینه، گرونترین اتاق هتل سنتی پهلوان رزاز که ما برای یک شب گرفتیم که بیایم بهتون نشون بدیم، کلا تجربه اقامت داشته باشیم، ببینیم که واقعا اقامت در یه خونه قدیمی در تهران چه حس و حالی داره. خیلی قشنگه. امیدوارم که از طریق ویدیو بتونید این قشنگی رو حس کنید. این آینه کاری هایی که انجام شده فوق‌العاده است، واقعا فوق‌العاده است.
من مثل همیشه سعی میکنم همه جای این اتاق رو بهتون نشون بدم. انعکاس نوری که روی این آینه ها میاد خیلی قشنگ میکنه فضا داخلی این اتاق رو. اینجا میتونید حوله و پک بهداشتی رو ببینید که خب 2 تا وجود داره. این قسمت هم که آینه و میز. چایی و چای ساس و این قسمت هست. این پایین هم یخچال هستش که ببینیم چی داره. تنها چیزی که داره 4 تا نوشابه و 2 تا هم آب معدنیه که اون آب معدنی ها رایگانه. راجع به قیمت اقامت توی این اتاق بگم. این اتاق گرونترین اتاق هست، اتاق دبل آینه. این تاریخی که ما الان داریم ویدیو میگیریم قیمت هر شب اقامت 3,800,000 تومنه که میشه حدود $65. الان هم قیمت دلار در ایران هر دلار 60,000 تومنه. این قسمت هم حمام و سرویس بهداشتی. در کل خیلی تمیزه. این قسمت هم که پرده رو بزنید کنار میتونید حیاط پشتی رو ببینید. مهسا هم اونجا نشسته دست تکون میده. کلا فضای باحالیه. ما الان اومدیم حیاط پشتی قبل شام خوردن. دقیقاً اون قسمتی که الان دارم بهتون نشون میدم راه داره به رستوران که الان میخوایم بریم برای خوردن شام. حتما قیمت شام و غذاها رو هم بهتون میگم. حیاط پشتیه، اینجا میتونید بشینید کلی عکس بگیرید و اینکه استفاده کنید. خیلی آرومه فضاش، خیلی قشنگه. اصلا شما رو میبره به 100 سال پیش، به تهران قدیم تو دوره قاجار. فوق‌العاده است. اینجا طبقه پایین هست، رستوران اینجاه که بهش میگن سالن پاشیر اگه اشتباه نکنم. دقیقاً حس و حال سنتی رو داره و میتونید اینجا المان‌های قدیم رو ببینید. یادش بخیر، قوری و کتری قدیمی، رادیو قدیمی. این قسمت کباب ها هستش. چلو کباب کوبیده، چلو جوجه کباب، کباب برگ. قیمت ها میبینید 240 250 435,000 تومنه. میشه تقریبا به قیمت دلار $4-5 و مثلا ماهیچه مخصوص 500,000 تومنه، میشه حدود $8-9. بقیه قیمت ها هم که دارید میبینید. این طرف هم خورشت قیمه با خورشت قرمه سبزی، هر جفتشون 165,000 تومنه و اگه برنج اضافه هم بخواین 70,000 تومنه. این غذایی که ما گرفتیم دلتون نخواد، بوشک خیلی خوبه. من کباب کوبیده گرفتم با برنج
و محسا هم جوجه کباب با برنج که از نزدیک هم دارید میبینید کیفیتش خوبه. حالا هنوز که تست نکردیم ببینیم مزهش چطوره. کلن قیمت چلو کباب و جوجه کباب با یه زیتون پرورده و 2 تا دوغه که گرفتیم تقریبا با مالیات و اینا شد مبلغ 600,000 تومان که به دلار میشه حدوداً $10. جای همتون واقعا خالی. دوستای عزیزم صبحتون بخیر. الان بعد شبی که دیدید هست صبح شده و اینم فضای اقامتگاه پهلوان رزاز توی روز خیلی قشنگه، اصلا روح آدم رو جلا میده اینجا. بریم قسمت صبحانه و صبحانه هم بهتون نشون بدم و ببینیم که چیا داره و چیا نداره. شما هم میتونید پایین همون قسمتی که دیدید صبحانتون رو میل کنید، هم میتونید بیاید توی این فضای بیرون در کنار این حوضچه و این حیاط بشینید و اینجا صبحانه بخورید که ما گفتیم اینجا رو از دست ندیم دیگه، بیایم اینجا و صبحانمون رو اینجا بخوریم. بعد صبحانه است و گفتم که برم قسمت مختلف هتل رو بهتون نشون بدم. کلا در جاهای مختلف این هتل میتونید این شیشه‌های رنگی رو ببینید، خیلی قشنگه. یک سری اتاق هم طبقه بالا هستش. یک سری اتاق اینجا هست که اگر حالا مشکلی با پله بالا پایین رفتن نداشتید میتونید اینجا رو بیاین و انتخاب کنید. کلا ارزون ترین اتاقی که میتونید تو این هتل بگیرید اتاق یک تخته هستش. قیمتش شبی 1,450,000 تومانه یا حدود $24. قیمت اتاقهای دیگه هم در واقع از شبی 2 میلیون تا گرونترین 3,800,000 میشه حدود 34 تا $65. اینجا هم میتونید بیاید پایین رو ببینید، دارن عکاسی میکنن. کلا خیلی محیط آرامش بخش و مناسب عکاسی هم هستش. این قسمت حیاط هم دوباره یک سری اتاقهای خیلی قدیمی تر و کوچیکتر هستش که اگر خواستید حالا هزینه زیادی نکنید میتونید توی این قسمت بیاید. باز میگم اگر
میخواین این اتاق رو انتخاب کنید حواستون باشه که پله اینجا خیلی زیاد داره. خب ما اومدیم منطقه بیرون هتل رو بهتون نشون بدیم. همونطور که بهتون گفتم توی یکی از محله‌های قدیمی تهرانه و شما میتونید اگه توی این هتل اقامت داشتید با 10 دقیقه یه رو پیاده روی برید عمارت مسعودیه، کاخ گلستان و بازار تهران رو ببینید که الان ما داریم میریم بازار تهران و اینکه میتونید خیلی جاهای خوب تهران رو دقیقاً با 10 دقیقه پیاده روی برید. اینجا بازار تهران، اصلی ترین بازار ایران. دقیقا میتونید گفتم بهتون با 10 دقیقه یه رو پیاده روی برسید و کلی خریدهای خوب با قیمت مناسب داشته باشید. خیلی نه. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید، براتون مفید بوده باشه. واقعا اقامت توی این هتل بسیار لذت بخش بود. امیدوارم که یه روزی بیاین و خودتون از نزدیک اینجا رو تجربه کنید. برامون حتما نظرتون رو بنویسید تو قسمت کامنت ها. براتونم مثل همیشه بهترین ها رو آرزو میکنم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.